با یه آدمی که مراقب تو و عایشه باشه و زندگی خوبی برات فراهم بکنه. من الان توی موقعیتی نیستم که بخوام به این چیزا فکر بکنم. تازه اون مردی که میتونه باشه، که هم مراقب من باشه هم خواهرزادم و اونو قبول بکنه. با خودم میگم ای کاش وضعیت مالیم خوب بود. اون وقت خودم از تو و عایشه مراقبت میکردم. اما توی موقعیتی نیستم که بتونم تو رو خوشبخت کنم. آخه من چی دارم؟ فقط یه اتاق. یه تازه مال خودم هم نیست. اگه الان تو رو وارد زندگیم بکنم نمیتونم چیزی جز فقر بهت بدم. داری به چی فکر میکنی؟ هیچی.